بله، بعد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از اونجا برگشتند و من هم برگشتم و من شکی نداشتم در امر این ملعون که این ملعون بر اهل بیت علیهم السلام ظلم خواهد کرد. تا اینکه روزگار گذشت دیدم که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این شخص خلیفه شد و شر را بر مردم مسلط گردانید و دین را به زندقه و الحاد و بدعتها کشید و ارتد عن الدین و این ملعون از دین مرتد شد و تشمر للملک و از برای خلافت و از برای حکومت و پادشاهی تمام دین را زیر پا گذاشت و حرف القرآن و قرآن را تحریف کرد و احرق بیت الوحی و خاندان نبوت را، خانه رسالت را، بیت حضرت امیرالمؤمنین و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را آتش کشید و ابدع السنن و سنتها و بدعتها را در دین وارد کرد و غیر